تازه انگارها، ایجاد نویسندگان نهانبین و ژرف پیما، اندیشه های کلیدی در درک معنی زندگی، هستی و راستی و آیین و عنعنه های اجدادی. تازه انگارها، ظهور آفریده های نوین و بهین ادیبان فلک سیر از رادیوی فرهنگ. شنوندگان گرامی، حالا گفتار ما را از روی سرای سنگ، رمان تاریخی اتامیر خوجه در قرائت مؤلف بشنوید. گفتار 25. مهمانان با میزبان سرگرم صحبت شدند. صاحب خانه‌زن ماهی پخت و دسترخوان گسترد. وقتی شیخزاده دانست که آنها از زندان محبت خان گریختند، محبتش بیشتر گردید. انسان اولاد بزرگ داشته ای، لیکن برای چی منظرشاه در اول سگبانی میکرد؟ پرسید خیر محمد. پس از آن که بابایم در جنگ با بدخشی ها شکست خورد، به سر خانواده ما روز سیاه آمد. چند سال خورد و خراج بسیار ستاندند. به فیض آباد برده حبس کردنی هم شدند که از چاوت سر کرده تا چاسنود تمام خلق و طرفداری ما برخاست. مال و ملکمان را مصادره کردند. نادار شدیم، ولی خلق نگذاشت خار شویم. از محبت بی پایان به شیخزاده آوازدار ما را زیر قنات گرفتند. وقتی منظرشاه 15 ساله شد، قرار داد به وامر رفته خدمت یوسف علی خان را به جا آورد تا فشار و تعدی حاکمان نسبت به ما قطع گردد. یوسف علی خان وقتی دانست که نبیره شیخزاده است، به نیت تحقیر او را سگبان خود گرفت. لیکن چون دید که در جنگ ها کارنمایی نشان داد، سرلشکر تعیینش کرد. پس از این وضع ما هم به گردید. حاکم پاچور زمین هایمان را بازگرداند، حتی مرا به معرکه های خود دعوت میکردگی شد. حالا نمیدانم دادر جنگاور من چه حال دارد. خیر محمد میزبان عالی همت را خیلی تسلی داد. پس از طعام صاحب خانه گفت: این شب و روز به تمام سمت ها راه بسته است. تا حمل مهمان من باشید، آن طرف اختیار با شماست. حالا اگر خواهید قشلاق را تماشا میدهم. آنها به تماشای دیه برآمدند. در راه مهمانها به سوال خود درباره منتخانه و شیخ آن پاسخ گرفتند. شیخزاده نقل کرد که منتخانه را هم بابای شیخزاده برای رهگذران ساخته است. او بسیار سفر میکرد و مهنت مسافرت را خیلی خوب میدانست. برای آسان کردن مشکل مسافران همین بنا را ساخت و آن را منتخانه نام گذاشت. ساکنان یورق به نوبت آذوقه میدهند و آن را نگاهبین میکنند. 3-4 سال اخیر در این دیار هر گونه مبلغان دین پیدا شدند. آنها گویا مسابقه میکرده باشند، یکی میرود و دیگری به جای او میآید. یکی حنبلی باشد، دیگری نوشری، سیوم علی اللهی، چهارم مالکی. این شیخ نوآمده خود را صوفی میگوید. و مردمتان همه اینها را میپذیرد؟ سوال کرد خیر محمد. از روی تعامل مهمانداری به همشان یک خیل مناسبت میکنیم. از هر کس یگان گپ سودمند میگیریم. پدرت وفات کرده است. شیخزاده آهی به در کشید و گفت: وقتی بابایم در شغنان کشته شد، 1 ماه پس پدر و مادرم را به قلعه پاچور دعوت کردند. از آنجا برگشتند و هر دو شکمپیچ شده شب مردند. بعد فهمیدیم که به آنها زهر دادند. خیر محمد و دارابشاه سخت غمگین شدند. آنها بار دیگر درک نمودند که دست ظالم چقدر دراز است و با مخالفان خود چه کارهای رذیلانه کرده میتواند. شیخزاده احساسشان را درک نمود و گفت: در قشلاق ما به شما کسی کار نمیگیرد. از متحدی ما میترسند. بی‌پروا باشید. بزم مصیبت آور. این بار قاضی با سواران خود راست به زادگاهش دیهه وش آمد و در خانه پدری قرار گرفت.
50 نفر نوکر خود را در باغ خصوصیش جایگزین کرد و تأکید نمود که به اجازه او به کسی غرض نگیرند. دسته محافظان دهه پس از اسیر افتادن خورشیدشاه و آگاه یافتن از هلاکت جهانگیر به هر طرف گریخته پنهان شده بودند. موسفیدان ده برای نصیحت دادن به قاضی به خانه اش آمدند. وی آنها را گرم استقبال گرفت، ضیافت نغز داد. اما وقتی اندیشه هایش را شنید گفت: اگر به من ذره احترام می داشتید بچه هایتان به عصیان دست نمی زدند. بعد از فرا آب ریخته را جمع کرده نمی شود. نخود به برادرزاده خودت رحم نکنی؟ با لابه گفت سید شاه سالدیده: ما از بی عقلی خود غلط کردیم. حالا تو با عقلی خود را نشان ده و سرچشمه و خلقش را از چنگ شاه خلاص کن. من هم تدبیر می جویم لیکن علاج ندارم. با همه این سوگند می خورم که کسی را آزار نمی دهم. به یاغیان بگویید که به خانه هایشان برگردند و آسوده باشند. کلانسالان به گپش باور کرده با دل پر رفتند. خود همان روز سوگند یاد کردن قاضی به شورشگران گوشبق ما رسید. بعضیشان به خانه برگشتند، عده کوه و پشته های اطراف را مناسب تر دانستند. گشت روز دیگر بالاخره آقسخال شیرینبک هم پیدا شد. او در 2 الاغ برای نوکران آذوقه و برای اسبهاشان جو آورده بود. قاضی از غایت خرسندی شیرینبک را سخت در کنار گرفت. مرحبا دوستم، مرحبا به کلبه ما. خوش سخنی کرد دیوان بگی. مگر صداقت به شاه و دولت از این بیش می شود؟ کاش تمام آقسخالان ما عقل شیرینبک را می داشتند. او امر داد آذوقه را به نوکران تقسیم کنند و گویند که آن را آقسخال دیمرغان شیرینبک آورده است. قاضی دوستش را به خانه درآورد، دستارخوان آراست و چون یک به یک ماندن نتیجه سپارش مخفی را پرسید. شیرینبک از بغلش همیان خاکسترنگی برآورده آن را به دیوانبگی داد و گفت: زهر حلایل بوده است، در مدت 1 شبانه روز میکشد. دیوانبگی همیان را به کیسه بغلش انداخت و قناعتمند صحبتش را ادامه داد. کی را فرستادی؟ غضنفر قندی را، آنی که برای شاه اسب آورده بود. خودش ما را نمی فروشد. نه صاحب، من وی را از کودکی میشناسم. آدم خودی آورد و همان ساعت راه قند را پیش گرفت. گفتم که تا من پیغام نفرستم دیگر به این طرف دریا نگذرد. کار عاقلانه کردی دوستم. اکنون باور دارم که کارمان برار میگیرد. خدا با مظلومان است. گفت شیرینبک: خودت را احتیاط کن. اگر کار دیگری پیش آمد آدم فرست. یگانه پشت و پناه ما جهانگیر گرد دیگر نیست. امید ما فقط به تو مانده است. در بحشور آدم هنوز بسیار است؟ پرسید قاضی. کم مانده است. همین شب منصوبه پهلوان را میگذرانند. دیگر خدا میداند شورشگران چی میکنند. باور دارم که فرجام کار نیک می شود. پیشانیش را مالیده گفت دیوان بگی: سر راه آقسخالان را گپ زن که مثل خودت به سپاه شاه آذوقه بیارند. به جانم اندوال. چشمبندی نوبتی دیوان بگی را معقول دانسته گفت شیرینبک. نزدیک آفتاب پر آقسخال از خانه قاضی برآمده خیر و خوش کرد. دیوان بگی به دوستش یک نمکسنگ کلان را که آتیزول برایش از مرغاو آورده بود پاتخسی داد. آقسخال الاغ دویم را کوتل کرده به اسب خود سوار شد و راه دیمرغان را پیش گرفت. دیوانبگی به خانه در آمد و همیان را کشاد. ماده زرد رنگ داخل آن برابر 3 چمدی ناس بود. او نقشه چی طرز به خوراک شاه زهر انداختن را بار دیگر دقیقاً در خیالش پخت. سپس همیان را به کیسه گذاشت و بیرون برآمد و به سپهدار امر کرد که درباره شورشگران بازگشته مخفی معلومات جمع آورده شب 10 نفرشان را اسیر بگیرد. بیگاه گوسفند کشت و افسران سپاه را که 6 نفر بودند ضیافت خاص داد. با آنها نه چون منصبدار بلکه به مثل یک میزبان عادی از هر در صحبت کرد. مناسبتش آنقدر عادی و صمیمی بود که مهمانان در حیرت ماندند. او عدالت، نیکی، انسان دوستی، خردمندی و مهارت راهبری محبت خان را خیلی ستود و در آخر چنین نصیحت کرد: ما باید برای شاه جانمان را دریغ نداریم. شخصاً من از بحر همه چیز گذشتم. شاه درست کرد که به مقابل خویش و تبارم خود مرا فرستاد. من به یگان نفرشون رحم نمی کنم. اول خویش بعد درویش گفتند. حالا نوبت دیگران هم می رسد. ضیافت تا یک پاس شب دوام کرد. قاضی مهمانان را گسیلاند و
پس از گردش کوتاه در هوای سیرون خواب رفت. نوکران تا صبح به آوازه و دروازه 10 نفر شورشگر را در خانه هایشان دستگیر کرده به اردوگاه بردند. قاضی قریب صبح خواب دهشتناک دید و با تهلکه بیدار شد. خواب دید که آقسقال سفر از ریشش داشته او را با خود از شخ سرای سنگ به دریا افکندن می‌خواست. هرچند زور زد ریشش را رها کردن نتوانست. از چشم راست سفر خون می‌تراوید و چشم چپش با نفرت به او می‌نگریست. قاضی از ترس بیدار شد و خواب بودن حادثه را درک نمود و شکرانه کرد. بیرون برآمد. دلش تنگی می‌کرد. آسمان صاف تابستان ارنگی روشن شده بود. تنها ستاره‌های پرنور اسرارآمیز چشمک می‌زدند. قاضی خوابش را ملاحظه کنان به لب جو رفته وضو گرفت. بر رویا آمدن آقسقال سفر چه معنی دارد؟ سفر با محبت خان دست به گریبان شده می‌خواست شاه را با خود به دریا افکند. دیوان بیگی این افت و درفت را از بالاخانه تماشا کرده بود. راستش بسیار می‌خواست سفر محبت خان را به جری اندازد. اگر خدمتگاران یک دم دیگر درنگ می‌کردند، شغنان از ظلم محبت خان خلاص می‌شد. شاید تعبیرش این باشد که جان محبت خان در دست من است. کاری را که آقسقال سفر انجام داده نتوانست من باید انجام بدهم. با همین فکر و خیال قاضی به خانه درآمد و نماز بامداد را خواند و در حق آقسقال دعا کرد. نزدیک چاشتگاه محبت خان سپاه مظفر قاضی را در میدان سرای سنگ با خوشنودی استقبال گرفت. دیوان بیگی را کنار گرفت و به نشان منتداری خنجر دستش نقره‌پوش هدیه کرد. دیوان بیگی 10 نفر همدیهه اسیرش را به شاه نشان داد و گفت: وعده ام را اجرا کردم. اسیران را به تو می سپارم شاهم. شاه آنها را از نظر گذرانده بانگ زد: ای کورنمکان سیاه طالع، چنان جزای به شما دهم که 7 پشتتان نام محبت خان را شنود زهرکف شود. و روی به دیوان بیگی آورد: 2 روز سور غلبه می دهیم، بعد با این ناجنس ها مشغول می شویم. شاه امر کرد که تمام مقربان دربار را به ضیافت دعوت نمایند. سپس با قاضی درباره وضع به عمل آمده صحبت علاهیده کرد و به حجره خاص خود رفت. دیوان بیگی لباس عوض نموده برای با چشم خود دیدن آمادگی ضیافت به مطبخ درآمد. به ملکباز وزیر دستان او برای رنگارنگ ساختن دستارخوان سفارش ها داد و به حجره خود برگشت. پس از نماز پیشین اعیان و اشراف همگی در بارگاه شاه سر دستارخوان نشستند. شاه به افتخار غلبه حتی کوزه شراب توتی را هم به دستارخوان راه داد. در چنین معرکه ها دیوان بیگی دستارخوانداری میکرد. قاضی مهمانان را پذیرفته امر داد خوراک بیارند. دملمه شودگی از گوشت نخچیر با بوی خوشش اشتها می آورد. دیوان بیگی کاسه اول را به نزد شاه گذاشت و دست به دعا برداشت. دعای دولت پادشاه تیغش برا، زبانش گویا، دشمنش زیر پا، آمین الله اکبر. همه با ندای الله اکبر دست بر روی کشیدند. بانک و ملکباز به نزد مهمانان خوراک گذاشتند. شاه حاضران را یک یک از نظر گذراند. سپس کوزه را به دست ملکباز داد و گفت: بگذار گناه ما به گردن تو باشد، شراب کش. ملکباز اول به شاه بعد به دیگران شراب ریخت و کوزه را باز در پیش محبت خان گذاشت. شاه جام برداشت و گفت: من این را برای صداقت هر یک شما می نوشم. باید گویم که قاضی دیوان بیگی برای ما خدمت فداکارانه کرد. به خاطر دولت از سر خویش و تبارش گذشت. فردا قلعه بحرپنجه را از دشمن آزاد میکنیم و من تنخواه نوی را به دیوان بیگی تقدیم میدارم. بارک الله. شاگون شود. ندا دادند. اهل نشست و جام به لب بردند. شاه تا آخر شراب را دم کشید. دیگران هم به او پیروی کردند. قاضی حقش را به دهان برد و دلش به حضور شده باشد هم نصفش را نوشید. شراب پرزور پس از چند دقیقه کارش را کرد. همه سرخوش گشتند. طبع محبت خان چاق شد. وی گوشتابه با مزه را پفکنان تا آخر خورد و باز دست به کوزه برد. قاضی جام او را پر کرده به دیگران هم شراب کشید. شودگی با لذت پخته ملکباز به خان سالار رو آورد. شاه باز یک کاسه بیار. به چشم شاه هم تصدق گفت ملکباز و کاسه شاه را گرفته بیرون دوید.
قاضی شاه و مقربان سرخوشش را از نظر گذراند و زیر لب گفت یا حالا یا هیچگاه و کاسه خالی شده خود را برداشت و آهسته بیرون برآمد. راهرو را گذشت که ملک باز دچارش آمد. ملک کاسه شاه را به من ده و کاسه مرا پر کرده بیار. عجایب شوربای پخته تصنع. ملک باز شیرین خندید و کاسه را عوض کرد و برگشت. دیوان بیگی زهر را زود از کیسه بغل بیرون آورده به شوربا ریخت و با دسته چمچه‌ای که از سر دستارخوان در کیسه نهاده بود آمیخت. زهر در یک دم محلول گشت. قاضی چمچه را به کیسه انداخت و کاسه را دو دسته قپیده به بارگاه درآمد. شاه سرش را لوچ کرده بود و به دیوار تکیه داده گپ میزد. قاضی کاسه را نزدش گذاشت و با نیم تعظیم خود را قفا کشید و راست ایستاد. بشین قاضی، مراعات کرد شاه. دلاوری را که تو کردی هیچگاه فراموش نمی کنم. و مستانه قهقه زد و افزود از آن که مایندرم گلعذار را به عمه کرد نامش چی بود؟ شاه عبدالغیاث جواب داد قاضی. ها، عبدالغیاث دادم، پشیمان نیستم. به این شوخی شاه همه خندیدند. شاه دوام داد آخرین کنیز جرتش را به بانک ناجنس توفه کردم، لیکن این ناشکر ناشد نمیداند که با زن چی کار میکنند. صدای قهقه هوای خانه را لرزاند. کور را چیزی دادند، گفت است مو دارد. از خنده نفسگیر شده دوام داد محبت خان. یا یگان بار دلت به وی جوش زد بانک؟ بانک دو زانو زد و گفت نه شاهم. گلدراس خنده باز به هوا پیچید. شاه از غایت مستی و خنده سرخ سرخ شد. ملک باز هم در آمد و کاسه دیوان بیگی را به دستش داد. قاضی آن را به دستارخوان گذاشت و از آنکه هوش و یاد شاه به شیرین کاری بند گشت خوف برد که از خوردن دست کشیده است. از این رو به ملک باز خطاب کرد. ملک، و مهمانان نگاه کن، شاید کسی دوباره از این شوربای تعریفیت خواهد. شاه به دستارخوان متوجه شد. طباخ اصیل شده این ملک موضوع صحبت را دیگر کرد. شاه به بانک بیشتر خورم که امشب کاری کرده تواند. راست گپ، من هم باید هرچی بیشتر بخورم. من هم داماد نو. حاضران خندیدند. شاه کاسه را برداشت و شوربا را هورد کشید. سپس با چاقو گوشت پاره کرده با اشتها خوردن گرفت. تمام کار شدنی شد. با اضطراب از دل گذراند قاضی و به ملک باز امر داد شراب بریز. ملک باز با حرکت زیبا اول به شاه، ثانی به دیگران شراب ریخت. محبت خان جام را تا آخر نوشید و مستانه ندا کرد فردا آتزول بزدل را جزا می دهم. با یک پیرمرد و یک کودک بسامد نکرد. تفو، باز سپهسالارش تعیین کردم، نیست با دشمنی. بناخست جام از دستش افتاد. بدنش لرزید و رنگش کند. قاضی به یک جهش خود را به محبت خان رساند و روی کرپچه‌اش خواباند. مهمانان سراسیمه برخاسته به تهلکه افتادند. دیوان بیگی گفت شاه مست شد، التماس تنهایش گذارید. به جز ملک باز، بانک و قاضی دیگران خانه را ترک کردند. نخواست شراب این خیل کند؟ با خواطر سوال کرد ملک باز. البته شراب، پاسخ داد قاضی. شاه اینقدر شراب نمیخورد. ملک باز بر روی محبت خان آب پاشید. این تدبیر کار داد. شاه چشمانش را نیموا کرد و با نگاه بینور لب جنبان زهر ملک. ملک باز از جا پریده خیست و با هراس پرسید زهر؟ شاه سر جنباند و انگشت اشارتش را بی‌مدارانه به سوی ملک باز برداشت. تو کردی. دیوان بیگی از گریبان ملک باز گرفت. تو به شاه زهر دادی؟ اقرار شو. ملک باز از ترس لال شد. رنگش پرید. یا تو یا یگان کارگرت، دوام داد قاضی. خانسالار به زور صدا برآورد. نه تقصیر، به خدا سوگند، شاه از شراب بیخود شدگی است. خدا گوی که از شراب باشد، در عکس حال من روده هایت را میکنم. داد زد دیوان بیگی. بانک که دستان شاه را میمالید گفت دارو لازم، دارو. تقصیر. قاضی گپ او را تقویت داد. درست، در هر صورت شاه را پادزهر دادن لازم. یگان کس دارد؟ نمیدانم، جواب داد ملک باز. این خیل دارو را فقط شاه بدخشان دارد. قاضی اندیشید که به بدخشان آدم فرستد یا نفرستد. بهترش فرستم. از دل گذراند او. تا او برمیگردد که از 100 جان محبت خان یک تاش هم باقی نمیماند. غیر از این یوسف علی خان هم از قضیه آگاه میگردد. زودتر بانک بگو کی را بفرستیم؟ من خودم میروم. تقصیر. تو در جای بدخشان به هندوستان نروی بانک؟ یگان بار رفته ای؟ 6 بار در رکاب شاه رفته هم. تقصیر. این طور باشد سوار شو که هر نفس غنیمت است. بانک جانب در دوید. قاضی و ملک باز سر بالین شاه نشستند.
محبت خان اشکمش را داشته نیمخیز خوابیده بود. زود زود نفس کوتاه می گرفت. ملک باز سر خود را دو دسته داشته مثل هیکل شق شده بود. قاضی به چهره پرکیده شاه نگریسته خدا می گفت که زهر هر چی زودتر کارش را کند. تو همین جا باش، من کسی را بر روشان بفرستم. موجود خان را آگاه کردن لازم. موجود خان یگانه پسر محبت خان بود که در روشان حاکمیت داشت. بجز او دختران و دیگر خویش و تبار شاه را نیز از بیمار شدن او آگاه کردن لازم بود. بزم به ماتم تبدیل یافت. طالع سیاه بانک. اسب بانک چارخیز می دوید. شمال از زیر بناگوش های سوار هرهر می گذشت. بهشار و دیمرغان به زودی پشت سر ماندند. بعد چند دقیقه رود شیر رنگ هم پیش آمد و بانک سر اسب را براست جانب غارزوینده را تاب داد. از درآمدگاه آن پیراهه سر می شود که پیچ و خمهای مارمانندش آدم اسب سوار را پس از 3-4 ساعت به لب کول مشهور شیوه می برارند. بعد از قطع دره وادی وسیع شیوه سر می شود که تا کوههای بامدره راهی انوار دارد. بامدره هم به سوار شتاب زده مانعی خیلی جدی است. چابکترین سطور از شغنان تا فیض‌آباد باید یک روز دراز راه بپیماید. بانک جانسرک اسب میران میخواست بال و پر برآورده در یک نفس خود را به فیض‌آباد رساند. آخر شاه او در دم مرگ است. آنی که تنها از جنبش لب یا طرز نگاهش در دلها زلزله می افتاد حالا بیچاره و بیمدار افتاده است. آنی که یگانه مونس و متکا، یگانه دلگرمی حیات اوست. در این دنیا بانک دیگر کسی و کساتی ندارد. نامش مهربان شاه باشد هم بجز از محبت خان از کسی دیگر مهربانی ندیده است. حتی پدر و مادرش به او مهربان نبودند. برای آنکه یک دو روز نان بخورند مهربان شاه خود را به یک خلطه گندم فروختند. این کلفت در عرفه عید نوروز به سرش آمد. خانواده به آذوقه ماند. نان و نانتری نداشتند که به دهان برند. در تن کسی مجال نماند. 2 خواهر و 1 برادرش که همگی از او خرد بودند دیگر از جا خیسته نمی توانستند. مادرش بیمار شد. تنها 2 تن او و پدرش جنب و جل کرده می توانستند. پدرش هر روز بانک را از روزن بام به کهدام می درآورد. او نفس تنگ شده کاه سفید را با انگشتان از سردی کفیده‌اش غلبیر کرده دانه می جست. چنان که زرشویان از بین میلیون رگریزه ذره می یابند، بانک هم از بین هزاران خس پاره 1 دانه نیم دانه نخود، باقلا، گندم یا جو می یافت و به خلطچه می انداخت. تا بگاه از چیزی که جمع می آورد پدرش دلیه پخته چند چمچه‌ای به دهان همه می ریخت. به همین منوال نمی ماند که جانشان براید. روز موصل شاه به خانه اشان آمد و احوال آنها را دیده و پدرش گفت اگر خواهی که زنده مانه یگان فرزندت را به من بفروش. چی می دهی؟ بیمدارانه پرسید پدر بدون اندیشه. 1 خلطه گندم. من راضی، همین بچه مرا ببر. پدر به مهربان اشاره کرد. مهربان از چنین آسان حل گشتن تقدیرش مات و حیران ماند. حس کرد که دلش از تپش باز ایستاد. موصل از اسبش 1 خلطه گندم فراورده در دم در گذاشت و به مهربان رو آورد. سوار شو. مهربان به پدرش نگریست. او به مجال به پهلودری تکیه زده به پسرش اشاره کرد که سوار شود. دل و بیدلان به نزد اسب رفت. موصل او را آزاد برداشته به قفای خود شناند و اسب را مهمیز زد. وقتی خوف عزیز او پشت سر ماند و اسب به راه در پا گذاشت، دل مهربان گویا از سینه اش کنده شد. وجودش را غم جانگداز فراق فرا گرفت. او اکنون درک کرد که از دیدار پدر و مادر بجام برابر و خواهران شیرین و دادرک عزیزش محروم گردیده است. سیل گران اندوه 32 رگش را بلرزه آورد. از چشمانش جویه اشک جاری شد. تلخ گریست. سرش را به پشت موصل جفس نموده آنچنان اشک ریخت که چکمن او تر شد. حالا گریه میکنی، لیکن بعد به من هزاران رحمت میگویی که تو و خانوادت را از چنگال اجل خلاص کردم. گفت موصل و شالی را از خرجینش برآورد. خودت را پیچون که یخ نکنی. آنها شب را در پسخوف در خانه اقسخال دیها روز کردند و
صبح بر وقت راه شغنان را پیش گرفتند. موصل او را راست به قلعه بحر پنجه برد و به عوض وثیقه برای زمین به غلامی فروخت. با همین 45 سال رسا عمر وی به غلامی در دربار گذشت. 5 پادشاه گردش را از سر گذراند. آخرالامر همین محبت خان بر تخت نشست و او را به خود یاور گرفت. سببش آن بود که مهربان شاه از دوره جوانی کارهای مخفی شاهزاده را اجرا کرده سرش را نگاه می داشت. از محبت خانی که پدرش را کشت و به سر برادران خود تیغ کشید، مهربان شاه چنین مهربانی را انتظار نبود. دهه قارجوین پشت سر ماند. بناخواست از خوسید و چراغ پایه شده شیهه کشید. بانک خیال زده موازنت خود را به زور نگاه داشت. با تو چی شد؟ با هراس آواز برآورد بانک. اسب سرش را تکان داد و ایستاد. بانک فرامده در گرد جانور خواطرآمیز دوره زد. از پای راست قفایش را می برداشت و می گذاشت. بانک دیکک نشسته دید که نعل آن کنده به یک میخ آویزان مانده است. توبه! با حیرت به خود گفت او 3 روز پیش نعلش کرده بودند، نخود همین قدر داشت دهد. بانک با خود نه اسباب داشت نه اسکونه. به قارجبین برگردد وقت از دست می رود. از این رو چاره کار را در کندن نعل دانست. پای اسب را برداشت و نعل را به هر سو تاب داده با میخش کنده به کلبارش انداخت و سوار شد. اسب به راه درآمد. بانک مهمیز زد که زودتر حرکت کند. تا رسیدن به یاوری محبت خان، بانک زندگانی سگانه داشت. شب و روز کار میکرد. خدا نکرده در جای اشتباهی از او سر میزد یا کاری را سر وقت اجرا نمیکرد، سردار خدمتگاران که همه قلعه‌دارش میگفتند باران دشنام را به سرش میریخت و کلتکش میزد. بانک هنگوش زنان گریه میکرد، فغان میکشید، اما کسی به دادش نمیرسید. نه تنها او بلکه خدمتگاران دیگری که مثل او زرخرید بودند نیز عین همین حال را داشتند. و آنهایی که یا برای ادای قرض یا برای مزد یا برای به دست آوردن دل یگان منصبدار خدمت میکردند مناسبت دیگر بود. قلعه‌دار از یگان رفتارشان آتشین شود پوپیسه میکرد ولی نمیزد. شنوندگان گرامی، شما گفتار را از روی سرای سنگ رمان تاریخی اتمیر خوجه در قرائت مؤلف شنیدید. پایان گفتار 25. برنامه را برایتان کارگردان زبداجی محمد آماده و پخش کردند. شاد باشید.